سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به دوره ویندوز برای همه از کانال تواتیک. در این دوره ویندوز را از صفر بسیار ساده و در کمترین زمان یاد میگیریم. البته در این دوره از ما ویندوز 11 است، از شما فرق نمونه هر ویندوزی باشن شما به سادگی میتونین یاد بگیرین که از اون به شکل بسیار راحت و آسان استفاده کنین. و بعد از اینکه شما کامپیوترتان رو روشن کردین و وارد حسابتان شدین یا وارد حسابتان لاگین کردین، این صفحه خوشگل و مقبول را میبینین که در این صفحه دسکتاپ میگه، دسکتاپ یا همون میز کاری. البته دسکتاپ ما شامل چند بخش هستند که در پایین قسم شما میبینین تاسک بار دارند و در اینجا اکثر شکلک های وجود دارند که در شکلک ها کامپیوتر آیکون میگن، آیکون یا همون نشانه ها که شما خیلی راحت میتونین از این آیکون ها استفاده کنین و با استفاده از این آیکون و برنامه را باز کنین و یا اجرا کنین. به شکل ساده تر بگیم این آیکون ها یک دری است برای برنامه که شما میتونین از طریق این در وارد برنامه شین، از برنامه خیلی راحت استفاده کنین. و در پایین هم تاسک بار رو داریم، نوار وظیفه هم میگه برش که هر کاری که شما انجام بدین و یا هر پروگرام را که باز بکنین در پایین برای شما باز میشه. همچنان شما میتونین یک سری برنامه ها را در اینجا سنجاق و یا پین بکنین که هر وقتی بالاش کلیک کردین برای شما باز شوند. اما این تاسک بار هم خودش به بخش مختلف است. در اینجا شما میتونین اخبار و بعضی آب و هوا اینا رو ببینین که شما میتونین راحت شخص سازی هم بکنین. و بعد استارت مینو داریم که شما میتونین از اینجا کار خود را شروع بکنین، هر کاری را داشته باشین. و نوار سرچ داریم که سرچ باکس هم بهش میگن، خیلی راحت شما میتونین هر چیز را از اینجا پیدا کنین. و بعضی از نشانه های دیگر در اینجا میتونین شما چندین دسکتاپ هم داشته باشین، باز بعدا ما هم کار میکنیم. اینا هم بعضی از برنامه های هستند که وجود دارند و در قسمت دست راست مثلا بالای فلش اگر کلیک کنید این برنامه ها در بک‌گراند فعلا در حال اجرا هستند ولی ما نمیبینیم، ولی اجرا هستند، در حال اجرا کار انجام میتن برای ما. شما و زبان رو دارین، شما میتونید زبان انتخاب کنید و زبان دلخواهتون رو هم میتونید از قسمت مور کیبورد ستینگ بیارین که را در درس‌های بعدی با هم یاد میگیریم. و گزینه بعدی که بسیار مهم هستند اکشن سنتر هستند که شما از اینجا میتونید بعضی از کارها را به بسیار سریع و آسانی انجام بدین. مثلا وای فای تان خاموش کنین، بلوتوت را حالت ایرپلان فعال بکنین و بعضی از برنامه های دیگر. البته شما میتونین در اینجا اکثر برنامه های دیگر را هم بیارین، مثلا یک سری قابلیت ها را اینجا اضافه کنین که بتونین با کلیک خاموش و روشن کنین. همچنین نور صفحه هستن شما میتونین بالا و پایین کنین و همچنان در اینجا چیز را دارین، ولوم و یا صدا را دارین و میتونین بطریتان را ببینین که چقدر چارج دارن و یا ندارن. به این شکل هستن و از اینجا شما میتونین تنظیمات را باز بکنین. و بعد تاریخ و ساعت را دارین، شما خیلی راحت زمانی که بالای تاریخ ساعت کلیک کردین نوتیفیکیشنز را دارین که شما میتونین بعض از اعلانات هایی که در سیستمتان رخ داده و یا آمده در اینجا ببینین. و از پایین همچنان شما میتونین که تاریخ را ببینین. اگر در اینجا بالای فلش کلیک بکنین شما میتونین مستقیم در جنتری دسترسی داشته باشین. اما اگر ما بریم وارد استارت مینو شویم، از اینجا اکانتتان رو میتونین ببینین، اما یوزر که لاگین کردین و از این گزینه میتونین شما کامپیوترتان را ریستارت یعنی خاموش و روشن کنین و شاتداون یعنی خاموش بکنین، اسلیپ در حالت خواب ببرین و یا در جا میتونین لاک بکنین یا قفل بکنین. و در اینجا پیند هستن که یک سری برنامه ها را شما میتونین در اینجا سنجاق بکنین و هر وقت بالاش کلیک کردین برای شما به شکل بسیار راحت باز شوند. و ریکومندد دارین که هر برنامه شما بیشتر استفاده کرده باشین در اینجا برای شما میارن. اگر در اینجا بالای مور بزنین میتونین برنامه های بیشتر را ببینین و دوباره میتونین از اونها استفاده کنین. و اگر بالای آل کلیک کنین همه برنامه ها و یا پروگرام هایی که در کامپیوتر شما نصب هستند از اینجا شما میتونید ببینید و با یک کلیک و برنامه را باز بکنید. و در بالا همچنان شما میتونید سرچ و یا جستجو بکنید. و اگر شما یک برنامه یا یک پنجره را باز بکنید، زمان پنجره باز شد شما میتونید تنظیمات های داخلی برنامه را ببینید. و از این بالا همچنان شما میتونید که و پنجره را مینیمایز و یا مخفی بکنین. البته در حال اجراست، فقط مخفی است، بالاش کلیک کنید از تاسک بار دوباره برای شما باز میشه. اینجا قسمت میتونین مینیمایز ماکسیمایز یعنی بزرگ و کوچک بکنین
و همچنین میتونید در گوشه های مختلف از دسکتاپتان قرار بتین و میتونید همچنین با ضرب در را بسته بکنین. اگر شما یک پنجره را باز بکنین، اگر بکشین در هر طرف که شما بکشین در اون طرف برای شما میچسبند به همین راحتی. این پایه ویندوز است. از درس بعدی وارد بخش مهم مدیریت فایل ها میشویم که هر کسی باید بلد باشد. اگر این درس برایتان مفید بود لایک یادتان نرود. بریم درس بعدی.